غمخواری حکومت نسبت به جوانان تنها به سال جوانان محدود نمی شود. برعکس حل مسائل وابسته و نورسان جوانان منبع نیز سمت مهمترین فعالیت ما خواهد. جوانان سعادتمند و سربلند کشور، صاحبان فردای وطن، همه شما را به افتخار روز جوانان که هر سال سنه 23 می در کشور صاحب استقلال ما تجلیل می گردد صمیمانه تبریک می گویم. به هر یک شما پیش از همه سلامتی و خوشبختی و در جاده مقدس وطنسازی و وطنداری عزم و اراده قوی آرزو می نمایم. ما جوانان را برای رسیدن به هدفهای سازنده و به آینده نگرانیده شده دولت و حکومت مملکت قوه بزرگ می‌دهیم. از مهری وطن هست متای دل و جانم، من سر به تگی پرچمی بیگانه نمانم، من سر به تگی پرچمی بیگانه نمانم. با مظهر آزادی 30 ساله